اگر گاهی اوقات رفتارهای شتاب زده و ناسنجیده از خودتون نشون میدید و بعدن که به خود میایید متوجه میشید که آن رفتاری متناسب با موقعیت نبوده، یا اگه فکر میکنید که نمیتونید احساساتتون رو کنترل کنید، وقتی کارا خوب پیش نمیره دیگران رو سرزنش میکنید و هیچ گونه اشتباهی را نمیپذیرید، این علائم نشان دهنده عدم کفایت بلوغ عاطفی یا رشد احساسی یک فرده. به طور خلاصه بلوغ عاطفی یعنی توانایی مدیریت مؤثر احساسات و تعامل مثبت با دیگران، به ویژه در شرایط بحرانی و سخت. نکته‌ای که وجود داره اینه که بلوغ عاطفی لزوماً با افزایش سن اتفاق نمیفته. به این معنی که اگه بزرگسال هستید لزوماً به این معنی نیست که از نظر عاطفی هم بالغ هستید. ولی خبر خوب اینه که برای رشد بلوغ عاطفی هیچگاه دیر نیست. بلوغ عاطفی در واقع یک امر فطری نیست و هیچ کس از روز اول با اون به دنیا نمیاد، بلکه از طریق تجربیات زندگی و تلاش برای رشد و توسعه فردی بهبود پیدا میکنه. بنابراین اگر فکر میکنید که خود یا اطرافیانتون نیاز به بهبود بلوغ عاطفی و احساسی خود دارید، این امر کاملا اکتسابی و یادگیری است. در این ویدیو 7 راهکار را با هم میشنویم. اگر این 7 راهکار را به کار ببندید اطمینان داشته باشید تأثیرات بسیار مثبتی بر رشد بلوغ عاطفی شما خواهند داشت. راهکار شماره 1 اینه که احساسات خود را بهتر بشناسید. برای رسیدن به بلوغ عاطفی گام اول کسب آگاهی در مورد خودتونه. اینکه احساسات خودتون رو بشناسید یعنی اینکه دقیقاً الان در این موقعیت چه احساسی داریم. همه ما دامنه گسترده‌ای از احساسات منفی داریم. احساس خشم، احساس ترس، احساس غم و اندوه، احساس گناه، احساس تنهایی، اضطراب، انزجار، سرخوردگی و احساسات دیگر. بعد از این که تشخیص دادیم که چه نوع احساسی داریم، چرایی این احساس نیز بسیار مهمه. اینکه چه شرایطی باعث شده که این احساس رو داشته باشیم. باید از خودمون بپرسیم چه چیزی ما را به اینجا رسونده که این احساس را داریم. با شناخت از احساسات خود یاد میگیریم که به جای اینکه اجازه دهیم احساسات ما را کنترل کنن، خودمون افکار، احساسات و رفتارمون رو تحت کنترل داشته باشیم و واکنش‌های عاقلانه‌تر و خردمندانه‌تری داشته باشیم در هر موقعیت سختی و در موقعیت‌های بحرانزا و استرس‌زا بر خودمون مسلط باشیم. پس هنگامی که احساس منفی داشته اید کمی درنگ کنید و در مورد آنچه احساساتتون شما را به انجام اون ترغیب میکنه فکر کنید. مطمئن بشید که اقدامات شما با ارزش‌هایتان همسو باشه، نه با اون احساسی که در اون لحظه دارید. احساسات ما ممکنه طبیعی و یا حتی درست باشن، ولی لزوما ما مجبور نیستیم که بر اساس اونا عمل کنیم و بر اساس اونا تصمیم گیری کنیم. دومین راهکار برای افزایش بلوغ عاطفی اینه که اشتباه خود را بپذیرید و مسئولیت اون را بر عهده بگیرید. افراد نابالغ از نظر عاطفی وقتی همه چیز به خوبی پیش نمیره بهونه میارن و معمولا به دنبال مقصر میگردن. اونا همه رو مقصر میدونن به غیر از خودشون. به جای اینکه فعالانه رو به جلو حرکت کنن در چرخه سرزنش، شرمساری و بهانه تراشی گیر میکنن. اما فردی که از نظر عاطفی بالغه از پذیرش مسئولیت ترسی نداره. او به جای اینکه درگیر سرزنش کردن دیگران بشه یا بهونه بیاره یا اینکه روی اشتباهات خود سرپوش بذاره، مسئولیت کارها و رفتار و اشتباه خودش رو میپذیره و به دنبال راه چاره میگرده. اگر نپذیریم که مثلا طی یک دعوا و جر و بحث اشتباه کردیم یا در مورد چیزهایی که مسئولیتشون متوجه ماست اقدامی نکنیم، خب هرگز نمیتونیم از اشتباه خودمون یاد بگیریم و رشد کنیم. پس دفعه بعد که مرتکب اشتباه شدید بدون اینکه بهانه‌ای بیارید بابت اشتباه خود عذرخواهی کنید و به هر اشتباه به عنوان یک فرصت یادگیری برای بهبود مهارت و شناخت بیشتر خود نگاه کنید. راهکار شماره 3 برای افزایش بلوغ عاطفی اینه که یک الگو داشته باشید. اگر در شرایط بحران و استرس به سرعت واکنش نامناسب یا منفی نشون میدید، سعی کنید از این به بعد یک فرد را به عنوان الگو در نظر داشته باشید.
فردی که شما قبولش دارید و تحسینش میکنید. به این فکر کنید که اون فرد در شرایط سخت چه واکنشی نشون میده. ببینید در موقعیت‌های پیچیده و چالش برانگیز چطور عمل میکنه و با احساسات خودش چگونه برخورد میکنه. وقتی در موقعیت سخت گیر کردید، خودتون رو جای اون فرد بذارید و ببینید اون چطور عمل میکنه، همون کار را انجام بدید. این افراد میتونن در مسیر رشد و توسعه بلوغ عاطفی الهام بخش شما باشن. پس دفعه بعد که در موقعیت مشکلی گیر کردید، حتما به الگوی خود فکر کنید. راهکار شماره 4 برای اینکه به بلوغ عاطفی بیشتری برسیم اینه که از افکار و احساسات خود یادداشت برداری کنید. اگر شما هم جز کسایی هستین که بیشتر مواقع افکار منفی دارید یا مدام خودتون رو سرزنش میکنید یا وقتی در آینه نگاه میکنید بیشتر ایراداتتون به چشم میاد، این نشون میده که شما یک الگوی ذهنی منفی دارید. این نظرات منفی که در مورد خودتون دارید کم کم در ذهن انباشته میشن و تبدیل به یک الگو یا پترن فکری خشن و منفی میشن که هر وقت که بخواید فکر کنید یا اقدامی انجام بدید، این الگوی منفی برای شما تصمیم گیری میکنه. ولی برای سلامتی روان خیلی مهمه که تلاش کنیم افکار مثبت داشته باشیم، نه افکار منفی. این کار رو میتونیم با داشتن یک دفترچه خاطرات فکری انجام بدیم. به این معنی که هر روز احساس و فکر خودمون رو یادداشت بکنیم. اینکه چه افکاری در ذهنمون امروز میچرخید، در مورد چی استرس داشتیم، آیا میشد جور دیگه هم به اون موقعیت‌های سخت و پیچیده نگاه کرد؟ وقتی که مثلا در شب این دفترچه یادداشت‌ها میخونیم، متوجه میشیم که این افکار طی روزها بارها و بارها تکرار شدن و ممکنه متوجه بشیم که اونا اصلا ارزش این که در موردشون نگران باشیم هم نداشتن و اینا فقط صرفاً عادات فکری ما بودن. هنگامی که بتونیم اینو تشخیص بدیم، میتونیم رو به جلو حرکت کنیم و در مورد اینکه چگونه استرس و افکار منفی خودمون رو مدیریت کنیم به راه حل‌های عملی برسیم. میتونیم با نوشتن یک گزاره فکری مثبت در مقابل یک گزاره فکری منفی الگوی ذهنی خودمون رو از یک الگوی ذهنی منفی به یک الگوی ذهنی مثبت تبدیل کنیم. مثلا به جای اینکه بگوییم چه اشتباه وحشتناک انجام داده ایم، میتونیم بگیم خب این تجربه ای شده که بعداً در زندگی میتونم ازش استفاده کنم و این اشتباه دیگه تکرار نکنم. راهکار شماره 5 برای افزایش بلوغ عاطفی اینه که یاد بگیریم ذهنی باز داشته باشیم. افرادی که از نظر احساسی و عاطفی بالغ هستند به این درک رسیدن که اونا همه چیز رو نمیدونن و همه پاسخها نزد اونا نیست. به همین دلیل به جای اینکه فقط به دیدگاه خودشون تکیه کنن، ذهن خودشون رو روی نقطه نظرات و دیدگاه‌های دیگران نیز باز میکنن. به جای اینکه فقط دنبال این باشن که افراد رو متقاعد کنن که دارن اشتباه میکنن، فعالانه به نقطه نظرات و دیدگاه دیگران نیز گوش میکنن. پس بهتره که در همون وهله اول کسی یا چیزی رو قضاوت نکنیم. اگر یاد بگیریم که ذهنی باز داشته باشیم، حتی در موارد کوچیک، در واقع به خودمون این فرصت رو میدیم که چیزهای جدیدی رو امتحان کنیم. مثلا ممکنه که در مورد فیلم یا کتاب‌های موضع منفی داشته باشیم یا اینکه فکر کنیم که اینا با سلیقه ما جور در نمیان. اما اگه ذهن خودمون رو به روی اونا باز کنیم، میتونیم با دیدن اونها از اونها هم چیزی یاد بگیریم و لذت ببریم. هنگامی که دیدگاه دیگران رو میشنویم، چیزهای جدیدی یاد میگیریم و ممکنه متوجه بشیم که قبلا در اشتباه بودیم. حتی اگه با اونا هم موافق نباشیم، با گوش دادن بیشتر میتونیم افراد رو درک کنیم و درک بیشتر افراد خودش یکی از فاکتورهای قدرته. ششمین راهکار برای اینکه به بلوغ عاطفی برسیم اینه که واقع‌گرا باشیم و واقعیت را بپذیریم. خب همه ماها عیب و ایرادهایی داریم و کمبودهایی داریم. اگه میخواید به بلوغ عاطفی برسید، به جای اینکه روی عیب‌های خود تمرکز کنید یا حتی بخواید اونا را نادیده بگیرید، باید اونا را بپذیرید و در آغوش بگیرید. به جای سرپوش گذاشتن روی نقصان‌ها و کمبودهای خود، باید راهی برای صلح با اونا پیدا کنید. اگر میتونید اونا را تغییر دهید، برای تغییرشون تلاش کنید. اما اگر نمیتونید،
هر آنچه که هستید و در آغوش بگیرید و بپذیرید. پذیرفتن این که چه کسی هستیم نه تنها راه ها برای قدم های بعدی هموار میکنه، بلکه به صلح با خود می انجامه. راهکار شماره 7. راهکار شماره 7 اینه که در مواقع سخت و بحرانی درنگ کنیم و شکیبا باشیم. آیا تا حالا براتون پیش اومده که مثلا در میانه بحث و جدل شدید حرفی زده باشید و بعداً پشیمون شده باشید از گفتن این حرف؟ این احتمالاً به این دلیله که افراد هنگام ناراحتی و عصبانیت به صورت خودکار و بر اساس عادتهای ذهنی گذشته عمل میکنن. اگه لحظه درنگ کنید و فکر کنید و تشخیص دهید که الان چه احساسی دارید و چرا این احساسا دارید و سپس شروع به صحبت کنید و منظور خود را شفاف بیان کنید، به راحتی میتونید موقعیت رو تغییر بدید. این کار نه تنها باعث میشه که طرف مقابل شما را درک کنه، بلکه باعث میشه که خودتون هم بهتر خودتون رو بشناسید. هرگاه که در یک موقعیت استرس‌زا و کلافه کننده به جای تصمیم گیری آنی و لحظه‌ای درنگ میکنید، در واقع با این کار به خود این امکان می دهید که آگاهانه انتخاب کنید که چگونه واکنش نشان دهید و این کار شما را در مسیر رشد بلوغ عاطفی قرار میده. خب حالا که این 7 راهکار را شنیدیم، یک جمع‌بندی از کلیت این 7 راهکار داشته باشیم. اون هم اینه که متوجه شدیم که افراد دارای بلوغ عاطفی نسبت به احساسات خود آگاهی دارن و تقریبا در هر شرایطی میتونن احساسات خودشون رو مدیریت کنن و در صورت نیاز تنش به وجود آمده رو کاهش بدن. این افراد در مواقع بحرانی حسی مانند حس آرامش در میان طوفان دارن و بدون توجه به شرایط میتونن احساساتشون رو مهار کنن و به خوبی میدانن که در موقعیت‌های سخت چطور واکنش نشون بدن و خونسردیشون رو حفظ کنن. بلوغ عاطفی به افراد کمک میکنه که در زمانهای بحرانی زندگی تصمیمات عاقلانه‌تر و خردمندانه تری بگیرن و اجازه ندهن که احساسات تصمیمات اونا را تحت تاثیر قرار بده. بنابراین بلوغ عاطفی یک عامل بسیار مهم و تعیین کننده در میزان رضایتمندی از زندگی و بهبود روابط اجتماعی افراده. شما تا چه حد خود را از نظر عاطفی بالغ میدونید؟ خوشحال میشم که در کامنت ها از تجربیات خودتون برامون بگید. به ما بگید که کدام یک از این موارد را قبلا رعایت میکردید یا اینکه کدام یک از موارد را نادیده میگرفتید. همچنین سپاسگزار میشم با لایک و به اشتراک گذاشتن این ویدیو از ما حمایت کنید.